مدتیه که کنامی بالاخره بعد از سالها سکوت خبر از ریمیک شدن سایلنت هیل 2 داده. اما آیا این ریمیک قمار بزرگی از طرف کنامی محسوب میشه یا طلوع دوباره یه شاهکار بزرگ؟ در این ویدیو به بررسی کامل این موضوع میپردازیم و با هم میبینیم که ریمیک سایلنت هیل 2 چه چیزی برای ارائه به بازیکن‌ها داره، منتظر چه چیزایی باید باشیم و آیا این ریمیک میتونه به پای نسخه اصلی برسه یا به یه فاجعه تمام عیار تبدیل میشه. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با بررسی تریلرهای منتشر شده از بازی سایلنت هیل 2 ریمیک. در ابتدای تریلر کاتسین ابتدایی معروف بازی سایلنت هیل 2 رو این بار به صورت بازسازی شده می‌بینیم. به نظر میرسه دریاچه که تو نسخه اوریجینال از دور معلوم بود اینجا پیدا نیست، ولی یه دوربین کنار پیاده رو دیده میشه که ظاهرا میشه باهاش دریاچه رو دید. نکته دیگه‌ای که جلب نظر میکنه و تو تریلرهای اولیه هم مشخص بود اینه که در ورودی دستشویی جاش تغییر کرده. دری که در نسخه اوریجینال اینجا قرار داشت. طراحی محیطی بازی بسیار خوب و کاملا مناسب فضای بازی سایلنت هیل طراحی شده. در نمای بعدی نسخه ریمیک ماریا یعنی یکی از شخصیت‌های اصلی بازی رو می‌بینیم که برخلاف نسخه اوریجینال یه ژاکت تنشه و رو تخت دراز کشیده که به احتمال زیاد مربوط به قسمت بیمارستان بازی میشه. کمی بعدتر جیمز رو می‌بینیم که داره یه قایق رو با پارو زدن میرونه که مربوط به قسمت‌های انتهایی بازی میشه. نکته‌ای که در قسمت‌های زیادی از تریلر مشخصه و در ادامه بیشتر هم بهش می‌پردازیم، انیمیشن کاراکترها و طراحی حرکت اندام‌های بدنشونه. مثلا حرکات دست جیمز هنگام پارو زدن بسیار خشک و غیر واقعیه و اصلا مناسب عنوانی که در زمان خودش تو این زمینه‌ها جلوتر از بازی‌های همدوره خودش بود نیست. تریلر با نمایش تصاویری از دریاچه ادامه پیدا میکنه در حالی که صدای جیمز و ماری رو تصویر میشنویم که دیالوگ‌های آشنای ابتدای بازی رو میگن. در ادامه گیم پلی بازی به نمایش گذاشته میشه. اولین چیزی که جلب نظر میکنه اینه که طراحی محیطی بازی بسیار چشمگیر و خوبه. انیمیشن راه رفتن جیمز یعنی کاراکتر اصلی بازی بد نیست، ولی میشه اندکی خامدستی در طراحی این انیمیشن حس کرد. در ادامه جیمز به جایی میرسه که کف خیابونش خونیه که به احتمال زیاد مربوط به قسمت‌های اول ورود جیمز به شهر میشه. اینجا جیمز وارد فضاهای مسکونی میشه که به نظر میرسه تو نسخه ریمیک گسترش داده شدن. کمی جلوتر جیمز در چوبی حیات رو باز میکنه. انیمیشن باز کردن در توسط جیمز ناشیانه و تاریخ گذشته طراحی شده. در ادامه دویدن جیمز رو میبینیم که با انیمیشنی بسیار بد و غیر واقعی طراحی شده. مقایسه کردن این ریمیک با ریمیک رزیدنت ایول 4 اصلا کار درستی نیست، چون حال هوای این دو سری همیشه فرق داشته، ولی فقط از دیدگاه فنی و تکنیکی به دویدن لیان در بازی ریمیک رزیدنت ایول 4 توجه کنید که چطور از سکون شروع به دویدن میکنه و چطور انیمیشن دویدنش به انیمیشن راه رفتن تبدیل میشه. فرایندی که تو ریمیک سایلنت هیل 2 اتفاق نمیفته و کاراکتر ناگهان به شکل راه رفتن تغییر حالت میده که از این نظر از استانداردهای روز بدوره. به نظر میرسه تغییراتی در بازی هم ایجاد شده. مثلا برخلاف نسخه اوریجینال که رادیو رو در ابتدای یه تونل پیدا میکردیم، تو نسخه ریمیک اینجا توی خونه پیداش میکنیم. در نمای بعدی گیم پلی اکشن بازی نشون داده میشه که انصافا نسبت به نسخه اوریجینال پیشرفت خوبی داشته و قابل قبوله و جزئیات بیشتری مثل جاخالی دادن از ضربات دشمن بهش اضافه شده. ظاهرا در نسخه ریمیک زخمی شدن کاراکتر با نوار قرمز رنگ دور اسکرین و لنگ زدن جیمز نشون داده میشه. همچنین مثل بازی دی ایول ویدین 2 میشه با شکستن شیشه ماشینا هلف درینک برای بازیابی سلامتی به دست آورد. هلف درینکی که بسیار شبیه شربت اکسپکتورانت خودمونه. اینجا ظاهرا بخش اگزامین یا بررسی آیتم ها از منوی بازی نشون داده شده، امکانی که مسلما به این صورت در نسخه اوریجینال وجود نداشت. نوشیدن هلف درینک توسط جیمز به صورت ریل تایم نشون داده میشه
که به طبیعی تر شدن بازی کمک میکنه. همچنین جیمز با پیدا کردن نشانه هایی در شهر اونا رو نقشه علامت میزنه و در واقع این فرایند انیمیشن داره. در قسمت بعدی کاتسین مربوط به جیمز و لورا یکی دیگه از شخصیت های بازی رو میبینیم. به نظر میرسه کاتسین ها برای استفاده از تریلر کوتاه شدن و کات خوردن و همچنین به نظر میاد دو نوع کاتسین در طول تریلر ها میبینیم که بعضیاشون به وضوح کیفیت بیشتری دارن. به فاصله کوتاهی بعد از این کاتسین بخشی نشون داده میشه که لورا به بیمارستان وارد میشه و جیمز و ماریا هم در ادامه بهش میرسن و وارد بیمارستان میشن که مربوط به بعد از عبور از نایت کلاب میشه. فضای بیمارستان با آفتابی که از پنجره ها به درون میزنه بسیار بسیار عالی طراحی شده و فضای خالی و وهم‌آلود ساختمان‌های شهر رو به زیبایی به تصویر کشیده و اصولاً اگه چیزی بخواد بازی رو نجات بده همین فضا سازی هاست. در صحنه بعد مشخص میشه باز کردن نقشه به این صورته که زیبا به نظر میرسه. قسمت‌های آشنایی از بیمارستان بروک هیون هم تو تریلر دیده میشه، مثلا میزی که ماشین تحریر روش قرار داره و یا نامه‌ای مربوط به پزشکان بیمارستان. اگه بازی اوریجینال رو تجربه نکرده باشین نسخه ریمیک میتونه خیلی غافلگیرتون کنه. اینجا دوباره ماریا رو با دقت بیشتری میبینیم که ژاکت قرمز رنگی به تن داره و کاملا با لباسی که تو نسخه اوریجینال میپوشید متفاوته. نکته دیگه‌ای که در مورد بعضی کاراکترها وجود داره اینه که نسبت بزرگی سر به بدنشون متناسب نیست و حالتی فانتزی و غیر واقعی داره. در کاتسین بعد دوباره لورا رو میبینیم که داره نقاشی میکشه. لورایی که در قسمت‌های انتهایی بازی نقاشی میکشید که این نشون میده تغییرات جزئی اینچنینی تو بازی وجود داره. در قسمت بعد طبقه دوم بیمارستان نشون داده میشه که نورپردازی بسیار خوبی داره و حس وحشت رو به خوبی منتقل میکنه. در کل طراحی قسمت‌های تاریک بازی به خوبی طراحی شده. دوباره قسمت‌های اکشن از بازی میبینیم. به نظر میرسه تیراندازی بازی با الهام از بازی‌های مثل رزیدنت ایول 2 ریمیک طراحی شده که انصافاً بد هم از آب در نیومده. ظاهراً آیتم های بازیابی سلامتی دیگه‌ای مثل سرنگ هم تو بازی وجود داره، چیزی که اینجا جیمز ازش استفاده میکنه. کمی جلوتر به یکی از معماهای معروف بازی یعنی درآوردن یه شی از درون حموم با استفاده از یه سری وسیله مثل سوزن میرسیم و تو همون اتاق جیمز یه شاتگان هم پیدا میکنه. باز کردن در هنگامی که جیمز مسلح طبیعی تر به نظر میرسه ولی سنگینی درها به خوبی نشون داده نمیشه. اصولا نشون دادن سنگینی اجسام یکی از هنرهای طراحی انیمیشن بازی ها به حساب میاد. مثلا تو ریمیک رزیدنت ایول 4 سنگینی کمد هایی که لیان از سر راه برمیداره در یه فرایند انیمیشنی به خوبی نشون داده میشه. شلیک کردن با شاتگان و کشته شدن پرستارا خوب و راضی کننده از آب در اومده. اونطور که مشخصه به غیر از ساختمان‌های نسخه اوریجینال این امکان وجود داره که به ساختمان‌های دیگه شهر هم بشه وارد شد، چیزی که یکی از عوامل سازنده هم بهش اشاره میکنه. در قسمت بعد کاتسین جیمز و لورا رو میبینیم که از نظر طراحی حالات چهره و همچنین دکوپاژ نماها بسیار خوب و سرپا و واقعی طراحی شده. درست جایی که یکی از بازهای بازی ظاهر میشه تریلر تموم میشه. Should I? I'm a liar, right? Want me to open it? Huh? Do ya? Let me out of here, you little brat! In your dreams, fart face. Please open the door. There's something in here. Sure there is. A big lying fart face. See ya, fart face! Laura! Laura! تریلری از بازی در رویداد استیت آف پلی پلی‌استیشن پخش شد که شاید بحث برانگیزترین قسمت تمام تریلرهای بازی تا به اینجا باشه و اونم به خاطر طراحی ظاهر آنجلا، یکی دیگه از شخصیت‌های بازیه. اولین نکته‌ای که به چشم می‌خوره اینه که این سکانس مشخصاً کوتاه شده و همچنین ریتم بسیار تندتری نسبت به نسخه اوریجینال داره. ظاهراً نسخه ریمیک آنجلا خیلی با نسخه اوریجینال تفاوت داره و بسیاری چهره اوریجینال رو به این چهره ترجیح میدن.
سر کاراکتر به طرز عجیبی بزرگتر از بدنشه و همچنین عرض شونه بسیار کمی داره و حرکات انگشتاش یه جورایی غیر طبیعیه. همچنین آنجلای ریمیک به نظر نوجوان‌تره که البته این موضوع بیشتر با داستان اصلی بازی همخونی داره. از طرف دیگه به نظر میرسه سیاست تیم سازنده این بوده که کاراکترهای بازی رو با اندکی تم کارتونی طراحی کنن که این سیاست درست در نقطه مقابل نسخه اوریجینال قرار داره. نسخه اوریجینالی که به شدت به واقع گرایی در طراحی کاراکترها پایبند بود. صدا پیشه کاراکتر آنجلا هم حداقل تو این تریلر بسیار متفاوت از نسخه اوریجیناله و خیلی شتاب زده حرف میزنه، جوری که با اون چیزی که ما از آنجلا میشناسیم خیلی فرق میکنه. I think you should stay away. This town, there's something wrong with it. I think you'd better stay away. This town, there's something wrong with it. اما کاراکتر جیمز و لورا و ماریا صداهای وفادارتری نسبت به نسخه اوریجینال دارند و میشه گفت صدا پیشه ها به خوبی کارشون رو انجام دادن. بازیگر نقش جیمز لوک رابرتس و بازیگر نقش ماریا سالومه گونستوتره. به نظر میرسه بازیگرا در انتقال لحن بازی بسیار خوب توجیه شدن و تیم سازنده از این لحاظ تونسته حس و حال بازی رو به خوبی به بازیگرا منتقل کنه. در ادامه قسمت‌های ضبط کاتسین های بازی رو میبینیم. مثلا اینجا احتمالاً مربوط به کاتسین معروف آسانسور میشه. در پایان اگه بخوایم یه نگاه کلی به تریلرهای منتشر شده تا اینجا بندازیم، میشه اینطور نتیجه گرفت که بخش مربوط به مبارزه و گامپلی بازی بد به نظر نمیاد، اگرچه آنچنان هم کامل نیست. به هر حال در مورد استودیویی صحبت میکنیم که سابقه چندانی در تولید بازیهای اکشن محور نداشته. حس و حال و فضای بازی بسیار خوب و وفادارانه طراحی شده و میشه گفت قرار از این نگاه یه تجربه غوطه‌ور کننده باشه. طراحی شخصیت‌ها کمی تم کارتونی داره که ممکنه به کلیت کار ضربه بزنه، اما حالات چهره کاراکترها بسیار خوب طراحی شده که این بخش میتونه ضعف‌های دیگر رو پوشش بده. چون بازی عنوان داستان محوره، کنامی با سپردن ریمیک یکی از جریان سازترین بازی‌های تاریخ ویدیو گیم به استودیوی بلوبر که سابقه آنچنان درخشانی نداره به نوعی قمار کرده. این ریمیک یا باعث میشه فرانچایز سایلنت هیل دوباره از جریان اصلی دور بشه یا اینکه دوباره به مسیر موفقیت سالهای دورش برگرده. البته هیچ چیز قبل از تجربه نسخه نهایی بازی مشخص نیست، پس باید صبر کنیم و ببینیم. 10 بازی تو حال هوای سری GTA. Sleeping Dogs Definitive Edition یه عنوان بسیار کم انگاشته یا underrated. این بازی برای شروع داستانی فوق‌العاده زیبا و بسیار پرجزئیات داره، چیزی شبیه به داستان بازی‌های سری GTA. به علاوه فیزیک مبارزه بازی خیلی خوب از آب در اومده. نکته جالب دیگه در مورد این بازی اینه که یکی از صدا پیشه‌هایی که تو بازی